تا حالا فرشته مرگو دیدید؟ باید بگم من وقتی 4 سالم بود دیدم. من فیلیپینیم و 30 سالمه و از اون آدمایی نیستم که راحت بترسم. ولی میخوام داستانی که هنوز آزارم میده رو تعریف کنم. خب چیزی که دیدم میتونه یه توهم باشه، ولی اونایی که با من این اتفاقو تجربه کردن متاسفانه مردن و دیگه نمیتونم بفهمم توهمه یا واقعیت. از هر جا که یادمه براتون میگم. شهر کهزون، سال 1997. بیرون بارون شدیدی میبارید. مامانم و خاله هم همیشه آخر هفته ها با بچه هاشون دور هم جمع میشدن. هر هفته خونه یکی. یه جور رسم خانوادگی بود که بهش متعهد بودن و ساعتها دور هم میگفتن و میخندیدن و خوش میگذشت. اگه تو کشورهای آسیایی هستید میدونید که فامیلا چجوری شبا خونه هم میخوابن. ما رو زمین تشک میندازیم و همه ی دختر خاله و پسر خاله ها کنار هم میخوابیم. وقتی همه همینجوری خیاری کنار هم میخوابن دمای اتاقو بالا میبره. اون موقع علت دمای بالا رو نمیدونستم، چون فقط یه بچه بودم. خلاصه نیمه شب از خواب پریدم و گفتم چرا اینقدر گرم شده. وقتی چشمامو باز کردم نمیتونستم هیچی ببینم. همه جا کاملا تاریک بود. ظاهراً به خاطر بارش شدید برق شهرمون قطع شده بود. یادم نیست اون موقع طوفان شده بود یا نه، ولی صدای بارون تندی که به سقف میخورد و زوزه وحشتناک باد و یادمه. هیچی نمیتونستم ببینم. رومو کردم سمت مامانم، ولی دیدم جای خوابیدنش خالیه و این یعنی بیدار بود. وقتی چشمام به تاریکی عادت کرد دیدم مامانم و 2 خاله هام و شوهر خالم پشت دیوار نزدیک راه پله قایم شدن. ما طبقه 3 خونه خالم بودیم و راه پله فقط 1 متر تا در اتاقی که توش خواب بودم فاصله داشت. بنابراین از اون جایی که خوابیده بودم میتونستم هر کی که نزدیک پله هاست رو ببینم. خلاصه مامانم رو صدا زدم. مامان. و رفتم سمت خاله های ترسیدم. همگی نگام کردن و یواش گفتن ساکت. اگه بچه باشی و ببینی مامان و خاله هات از یه چیزی قایم شدن کنجکاو میشی، درسته؟ یواشکی از دیوار نگاه کردم تا ببینم چی ترسوندتشون، ولی مامانم منو کشوند داخل. بهم گفت فرشته که مرگه. حرفش کنجکاویمو بیشتر کرد. یعنی چه شکلیه؟ خلاصه وقتی داشتن پچ میکردن و حواسشون نبود دوباره یواشکی از دیوار نگاه کردم. این بار مامانم نتونست منو بکشونه و چیزی دیدم که وحشت کرد. پله های این خونه یو شکله و دقیقاً روبروش یه پنجره بسیار بزرگ وجود داره. پشت اون پنجره یه زن دیدم. یه شنل مشکی پوشیده بود. کلاه شنلش پایین بود و تونستم صورت به رنگ گچش رو ببینم. موهاش تا روی گردنش بود و داشت از پنجره داخل خونه رو دید میزد. انگار میخواست یکی رو پیدا کنه. میدونستم تو هوا شناوره، چون امکان نداشت بتونه از پنجره طبقه 2 نگاه کنه و نصف بدن